این برنامه سراسرش رقص و ساز و آوازه. دیدن برنامه‌های قدیمی تلویزیون زمان شاه یه لذت خاص و ویژه‌ای داره. برنامه‌های پر از انرژی مثبت که روح و روان آدما رو جلا میده. رقص رونما یکی از همین برنامه هاست که تو سال 1357 یعنی آخرین سال حکومت پهلوی قبل از انقلاب از تلویزیون ملی ایران پخش شد که این برنامه هم مثل برنامه مورچه‌دار مورد اعتراض مردمی قرار گرفت که تو حال هوای انقلابی اون روزها غرق بودن. خیلی ها تو اون دوران نتونستن این برنامه رو ببینن، ولی امروز تنها قسمت این برنامه رو براتون با بالاترین کیفیت موجود آماده کردیم که تقدیم نگاه پرمهرتون کنیم. پس تا انتهای این ویدیو همراه ما باشید. درود به شما دوستان عزیز، به یه ویدیوی جذاب و دیدنی دیگه از کانال برای ایران خیلی خوش اومدید. از اینکه این ویدیو رو واسه تماشا انتخاب کردید صمیمانه ازتون سپاسگزارم. لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایب از ما و این کانال حمایت کنید که باعث دلگرمیه. تو گذشته های نچندان دور ایران وقتی که یه مراسم عروسی میخواست شکل بگیره، عروس و داماد به هیچ عنوان تا زمان عقد نباید همدیگر رو میدیدن و مراسمی تحت عنوان مراسم رونما قبل از عقد برگزار میشد که عروس و داماد تازه اونجا متوجه میشدن که خانواده هاشون چه کسی رو براشون در نظر گرفتن. این سنت قدیمی به تدریج از بین رفت، ولی برنامه‌ای تحت همین عنوان تو سال 1357 ساخته شد که این مراسم رو با نمایشی موزیکال به همراه رقص و ساز و آواز به تصویر میکشه. ولی نکته‌ای که این برنامه رو خاص میکنه اینه که این برنامه تو بحبوحه انقلاب سال 57 پخش شد و سرنوشتی مشابه برنامه مورچه‌دار داشت که قبلا براتون ویدیوهای کاملش رو تو کانال برای ایران قرار دادیم. این برنامه هم با اعتراض مردم انقلابی روبرو شد و عوامل این برنامه از ادامه ساختش منصرف شدند تا فقط یک قسمت از این برنامه برای ما به یادگار بمونه. ما با کلی تلاش بالاخره تونستیم با کیفیت ترین نسخه اورجینال این برنامه رو پیدا کنیم تا شما با دیدنش هم خاطرات گذشته براتون تداعی بشه و هم ازش لذت ببرید. پس دیدن این ویدیو فوق‌العاده زیبا رو به هیچ عنوان از دست ندید. فقط قبلش با لایک کردن و کامنت گذاشتن زیر این ویدیو به ما کمک کنید که این تصاویر به افراد بیشتری نمایش داده بشه. بریم با هم این ویدیو زیبا رو ببینیم و لذت ببریم.
ایشالله مبارک اگه شما هم تو اون دوره زندگی می‌کردید به پخش چنین برنامه‌هایی که از تلویزیون ملی ایران پخش می‌شد به بهانه پایین اومدن جایگاه زن مسلمان ایرانی اعتراض می‌کردید، یا نه اینکه به نظرتون این برنامه یه برنامه عادی بوده و همه اینها بهانه‌ای بوده واسه اعتراضات، لطفاً نظرتون رو در این باره حتما توی کامنت‌ها با ما به اشتراک بذارید. اگه به این دست از ویدیوها علاقه‌مند هستید میتونید بقیه ویدیوهای کانال برای ایران رو هم تماشا کنید. مرسی که تا انتهای این ویدیو همراه ما بودید. لطفاً با لایک و کامنت و سابسکرایب از ما و این کانال حمایت کنید که باعث دلگرمیه. تا یه ویدیوی جذاب دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. مراقب خودتون باشید.